ترس و هیجان احساسات خوبی نیستن، اما چه میشه کرد وقتی خیلی ها تجربه کردنش رو دوست دارن. اگر شما هم به تجربه موقعیت‌های ترسناک و هیجان انگیز علاقه دارید، جایی نرید. بیایید که ترسناکترین فیلم‌های تاریخ سینما رو براتون آوردم. تا حالا شده علاقه‌مند به دیدن فیلمی بشید که هر لحظه ممکنه یه موجود عجیب و ترسناک بیاد تو فریم نمایشگر و قلبتون رو تو دهنتون بیاره؟ تو این ویدیو میخوام 10 تا از ترسناکترین ویدیوهای تاریخ سینما رو بهتون بگم. شماره 1، سکوت بره‌ها. این فیلم ترسناک تاریخ سینما موفق به دریافت جایزه اسکار هم شده. در این فیلم داستان کرالیس استارلینگ مأمور FBI روایت میشه. او قراره از طریق یک روانشناس و قاتل زنجیره‌ای به یک فرد بیرحم که پوست قربانیش رو میکنه برسه. توصیه میکنم حتما این فیلم رو ببینید. میخوام بدونم بعد از دیدن این فیلم آیا میتونید بخوابید؟ I ate his liver with some fava beans. شماره 2، روانی. این فیلم انقلابی در فیلم‌های ترسناک تاریخ سینما بود و فضای تاریک و ترسناک اون هر بیننده ای رو جلب میکنه. تولید این فیلم مربوط به سال 1960 هست و در اون داستان خانم ماریان روایت میشه که برای رهایی از مشکلات عاطفیش قرار دست به هر کاری بزنه و در اقدامی تصمیم میگیره پولهای کارفرما رو بدزده و از شهر خارج بشه. شماره 3، درخشش. به سراغ یکی از شاهکارهای استنلی کوبریک میریم. این فیلم تولید سال 1980 و در اون داستان یک نویسنده به نام جک تورنس روایت میشه که قراره با خانواده‌اش به نقطه‌ای دور افتاده توی کوههای راکی بره تا داستان زندگیش رو به پایان برسونه. اون توی یک هتل دور افتاده اقامت میکنه و به دلیل قطع راه‌های ارتباطی با هتل مجبور میشه نگهبان هتل بشه و درست از همونجا به بعده که داستان‌های جدید شروع میشه. توصیه میکنم بقیه فیلم رو خودتون ببینید. شماره 4، آرواره ها. این فیلم از موفق ترین فیلم های تاریخ سینماست که داستان در یک جزیره روایت میشه. در این فیلم یک کوسه سفید به جزیره حمله میکنه و شروع به خوردن اعضای جزیره میکنه. اتفاقات جذاب این فیلم سبب شد که این فیلم از سال 1975 تا 1977 پرفروشترین فیلم سینما بشه. اگه دل دیدن وحشیگری های حیوانات و بلایی که سر انسان ها میارن رو دارید، این فیلم رو از دست ندید. شماره 5، جنگیر. امکان نداره کسی علاقه‌مند به فیلم‌های ترسناک باشه و نام این اثر ویلیام فردکین رو نشنیده باشه. این فیلم تولید 1973 هست و در اون داستان دختری روایت میشه که توسط یک جن تسخیر شده. پزشکان وقتی از درمان دختر قطع امید کردن، تصمیم میگیرن که اون رو به یک جنگیر معرفی کنن. از اینجا به بعده که داستان فیلم تازه شروع میشه. He will like to confuse us, but he will also mix lies with the truth. خب رفقا، تا اینجا چطور بود؟ از فیلم هایی که معرفی کردم راضی بودید؟ اگر خوشتون اومد حتما لایک کنید این ویدیو رو و دکمه سابسکرایب رو بزنید. بریم سراغ ادامه ویدیو. شماره 6، شیطان صفتان. این فیلم از قدیمی ترین آثار ترسناک تاریخ سینماست و داستان 2 تا زن رو روایت میکنه که قصد دارن شوهر خودشون رو که یک مدیر مدرسه است به قتل برسونن. اونها ابتدا اون رو مسموم میکنند و سپس توی استخر شنای مدرسه غرق میکنن. اما بعد از تخلیه استخر خبری از وجود اون مرد نیست. پس به زنده بودن مرد شک میکنن. اگه به فیلم‌های ماجراجویی و ترسناک قدیمی علاقه دارید، این فیلم رو توصیه میکنم حتما ببینید. شماره 7، بچه رزماری. این فیلم تولید سال 1968 کشور آمریکاست
و برای افرادی که به فیلم‌های ترسناک علاقه دارند گزینه سرگرم کننده و خوبیه. در این فیلم داستان زوجی به نام‌های روزماری و گای وودهاوس روایت میشه که به تازگی به یک آپارتمان نقل مکان کردن و با همسایه‌های عجیبی روبرو میشن. در این آپارتمان اتفاقات عجیبی برای روزماری میفته که سبب جذابیت فیلم میشه. دیدن این اثر شاهکار از رومن پولانسکی رو به هیچ وجه از دست ندید. شماره 8 برو بیرون. این فیلم یکی از متفاوت ترین آثار ترسناک تاریخ سینماست. توی این فیلم داستان یه عکاس جوان سیاه‌پوست روایت میشه که قراره به دیدن خانواده دوست دختر سفیدپوستش بره، اما با برخوردهای بدی از سوی اونها روبرو میشه و خانواده دوست دخترش با اظهار نظرهای نجات پرستانه اون رو وارد یک سری ماجراهای ترسناک میکنن. ورود مرد جوان به این ماجرای ترسناک سبب خلق این اثر ترسناک میشه. شماره 9 اره. این فیلم دارای صحنه‌های خون‌آلود بسیاریه و به خوبی میتونه ذهن مخاطب رو درگیر کنه. در این فیلم داستان یک متخصص بیماری‌های سرطان و یک عکاس روایت میشه که به طور اتفاقی در یک اتاق همراه با یک جسد به هوش میاد. این جسد یک هفت‌تیر و یک ضبط صوت داره. عکاس و پزشک نوارهایی توی جیب خودشون پیدا میکنن و با استفاده از ضبط صوت اون رو گوش میدن. مواردی که توی این فایل ها پلی میشه اتفاقات داستان رو روایت میکنه. شماره 10 دیگران. این فیلم تولید سال 2001 و موفق به کسب جوایز با ارزش مثل گلدن کلوب شده و فضای مهیب و تاریک اون ذهن هر مخاطبی رو درگیر میکنه. داستان این فیلم در اواخر دهه 40 میلادی و روزهای پایانی جنگ جهانی دوم در کشور اسپانیا روایت میشه. نقش اصلی این فیلم یک زنه که منتظر بازگشت شوهرش از جنگه و یکی از بچه‌هاش از بیماری نادر حساسیت به نور رنج میبره. اگر دنبال یه اثر متفاوت و ترسناک هستید حتما توصیه میکنم فیلم دیگران رو ببینید. خیلی ممنون که تا این آخر با من همراه بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و ویدیویی روی صفحه رو به هیچ عنوان از دست ندید. به امید دیدار.